در بین نظام‌های عالم، نظام‌های انقلابی و نظام‌هایی که تشکیل شده در این یکی دو قرن اخیر، من هیچ نظامی رو سراغ ندارم که به قدر جمهوری اسلامی درباره او پیشبینی زوال و نابودی و فروپاشی شده باشه. از روز اولی که جمهوری اسلامی تشکیل شد، بدخواهان، دشمنان، کسانی که نمیتوانستند این پدیده عظیم رو هضم کنند و تحمل کنند، در داخل کشور، خارج کشور میگفتن جمهوری اسلامی تا 2 ماه دیگه، گاهی میگفتن تا 6 ماه دیگه، گاهی میگفتن تا 1 سال دیگه بیشتر نمیتونه باقی بمانه، از بین خواهد رفت. ولی نه، به حمدالله انقلاب و نظام امام خمینی نه تنها فرو نپاشید، نه تنها متوقف نشد، بلکه روز به روز قدرتمندتر شد، تسلیم نشد، جا نزد، روز به روز استقلال خودش رو بیشتر روشن کرد، آشکار کرد، توفیقات بزرگ به دست آورد، بر موانع غلبه کرد. چقدر موانعی بر سر راه این انقلاب و این نظام پی در پی به وجود آوردن، انواع و اقسام، سیاسی، اقتصادی، امنیتی، غیره، بر همه اینا غلبه کرد، پیش رفت. امروز جمهوری اسلامی هم توسعه یافته تر از اول کار 40 سال پیشه، هم پیشرفته تره و از همه جهت جلوتره به فضل الهی. خب این سوال پیش میاد که راز این ماندگاری چیست؟ راز این پیشرفت چیست؟ چرا جمهوری اسلامی با وجود این همه دشمنی به سرنوشت نظام‌ها و انقلاب‌های دیگه دچار نشد؟ علت چیست و رازش چیست؟ من عرض میکنم راز پرشکوه و افتخار بخش این نظام و ماندگاری این نظام همین 2 کلمه است، یعنی جمهوری و اسلامی. این 2 کلمه، همراهی این 2 کلمه با هم و موجودی که از این 2 کلمه تشکیل شده، این باید هم پایدار بمونه، هم جمهوری و هم اسلامی. مردم و اسلام. جمهوری یعنی مردم، اسلامی هم که یعنی اسلام، مردم سالاری دینی.